سلام به همگی، خوش اومدین به چنل من. امروز اومدم راجع به یه سری مهارت هایی که خیلی مهمن در محل کار به خصوص براتون صحبت کنم که زیاد راجبش حرف زده نمیشه و چیزهایی هن که شاید براتون جدید باشن یا کمتر شنیده باشید و امیدوارم بتونه اگه توی محل کار هستید یا قراره شغل پیدا کنید، اولین شغلتون باشه یا تغییر شغل دارین میدین، بهتون کمک کنه برای ایجاد این سری مهارت ها و جذب بهتر برای ایجاد اشتغال زایی. خب من بیشتر این حرفایی که میخوام بزنم نظرات شخصی هن، تجربه های شخصی هن. خودم در محل کار یاد گرفتم از آدمای مختلفی که باشون کار کردم، ممکنه یاد گرفته باشم و در حین انجام کار بهشون تقویتشون کردم، بهترشون کردم یا اصلا فهمیدم که این چیزا مهارتن و من باید روشون کار بکنم. خب ما دو سری مهارت داریم، soft skills و hard skills. skill میشه مهارت و soft and hard یعنی مهارت های نرم و مهارت های سخت. حالا من یه سری اینا رو ترجمه هاشو توی گوگل دیدم، دارم توضیح میدم چون ما خیلی کلمه انگلیسی استفاده کردم و یاد گرفتم. یکم برام سخته، پس برام همین هر دوشو میگم و امیدوارم ترجمه هم درست باشه چون من توی آمریکا زندگی خیلی وقت کردم، یکم برام سخته. خب مهارت های نرم و سخت چی اند؟ مهارت های سخت چیزهایی هستند که قابل اندازه گیری هستند و قابل یادگیری هستند و میتونین توی قسمت حرفه‌ای کارتون یاد بگیرید. مثلا یکی متخصص نرم افزاره، بعد میره چه میدونم مایکروسافت چیزاشو یاد میگیره، اکسل یاد میگیره، ممکنه شغل رشته تحصیلیش باشه توی مدرسه یا که ازش مدرک گرفته یا یه سرتیفیکیت و یه جای مدرسه چند ماهه رفته و یه مدرک کوچولوتر گرفته راجع به اون یه قسمت خاص توی حرفش که در کل کار حرفه‌ای شغل اصلیشو بتونه انجام بده. خب این مهارت هایی هستند که گفتم قابل ارزیابی و قابل سنجش هستن و میتونیم بهتر و بهترشون کنیم، یادگیری رو بیشتر بکنیم، کلاس براشون هست و توی محل کار به قسمت حرفه‌ای عملی کار خیلی کمک میکنه. یا مثلا یکی نجار باشه، میره وسایل مختلف رو یاد میگیره، چجوری ازشون استفاده کنه، اره رو استفاده کنه، سیفتیش رو چجوری بتونه آسیب کمتری زده بشه به خودش یا به همکاراش. این چیزا دیگه میشه soft hard skills، مهارت های سخت. حالا مهارت های آسون که من بیشتر میخوام، یعنی اصلا این ویدیو راجبش هست، میخوایم راجبش بپردازیم. مهارت هایی هستن که غیر قابل ارزیابی هستن بیشترشون و کمتر میتونن درس داده بشن. خب ما خیلی از این مهارت ها توی ذاتمون هست، باهاش به دنیا اومدیم و زیاد بهش توجه نکردیم. بعضیاشو میتونیم بهتر کنیم، پیشرفتشون بدیم، روشون کار کنیم. بعضیاشون یه چیز شخصی هن که مثلا هر کسی بر حسب شخصیت خودش داره اون مهارت ها و اون شخصیت ها را و خیلی کمک میکنن به کارهای، مثلا شما یه کارفرما دارید و با آدمای مختلف میخواین در رابطه باشید، خیلی به کارهای انسانی و رفت آمدهای کاستومر و اون افرادی که باشون سر کار دارید ربط داره، یعنی بیشتر به این چیزا ربط داره. توی قسمت بیولوژی و مدیسین اینا بیشتر هست چون خیلی با پیشنت و بیمار کار میکنی یا با کارخونجات کار میکنی. میتونه کسی که مثلا جواب میده به تلفن و داره مارکتینگ میکنه خیلی استفاده کنه. کلا کاری که خیلی بیشتر اینتراکشن زبانی هست، استفاده بیشتری از این مهارت ها میشه. توی قسمت مثلا مهندسی و کارهایی که مثلا کد نویسی اینا میکنین شاید کمتر یکی بخواد مهارت های نرم استفاده کنه و بیشتر مهارت های سخت استفاده میکنه، ولی به هر حال هر دوش در یه مقداری ما داریم.
ممکنه یه شغلی بیشتر اینو استفاده کنه، نرم استفاده کنه، یه شغل بیشتر مهارت‌های سخت استفاده کنه. به هر حال یه بالانسی، یه مقداری از هر کدوم هست و توی هر شغلی مقدار نیاز و چه نوع نیازهایی به اون مهارت‌ها فرق میکنه که شما باید یا قبل از شروع کار بدونید و روشون کار کنید که بهتر توی رزومتون و توی سنجش شغلیتون بهتر جذب بشین، یا میتونید بعداً در حین شغل یاد بگیرید و بهترش بکنید. خب مثلا من کاری که انجام میدم بیشتر با بیمار رفت آمد، یعنی اینتراکشن دارم، رفت آمد میکنم و با کلینیک و دکترا و افرادی که توی به هر حال هلت کیر و اون قسمت سلامت هستن. خب توی این شغل خیلی من باید interpersonal skills میشه مهارت‌های بین فردی باید خیلی زیاد داشته باشم که بتونم مثلا اگه یه موقعیتی پیش اومد در موقعیت‌های مختلف بدونم چجوری ریاکت بدم. ممکنه یه جای بیمار مثلا از یه چیزی خوشش نیاد، یه نظری بده، مثلا یه فیدبکی بده که مثلا این کار رو لطفاً برای من بهتر انجام بدید، دوست نداشتم این کاری که برای من انجام دادید و مثلا شما باید بفهمید که چه جوری همون موقع ریاکت و تشخیص موقعیت بدید و چه جوری جواب بدید، یا چه جوری بگید که او ببخشید که من این کار اشتباه رو کردم که شما مثلا ناراضی هستین، حتما به نظرتون رسیدگی میشه و به بقیه مثلا به رئیسم این نظر شما رو میگم و مرسی که مثلا نظر دادید و حتما روی این موضوع کار میکنیم و دفعه بعدی که اومدید بهتر براتون انجام میشه. یا ممکنه یکی بلد نباشه بگه چرا نظر میدی؟ خب اینجوری اون بیمار تازه بیشتر عصبانی میشه و میگه که خب من یه نظری دادم که شما کارتون رو بهتر انجام بدید، چرا نظر من توی رفتارتون و کارتون نمیتونه انجام داده بشه و بهتر بشه تا من satisfaction و اون رضایتی که از کار شما و اون برنامه‌ای که شما دارید برای من کمکم میکنید بهتر باشه. پس این یه چیزیه که من همون موقع اگه تون برنامه باشم بیمار بهم مثلا یه فیدبکی بده و رضایت نداشته باشه از اون کاری که شده براش، زود باید بفهمم چه نوع نظری بدم، چیکار کنم که اون رضایت بیمار رو جلب کنم و اون ناراحتی یا اون dissatisfactionی که از اون کار گرفته رو زود حل کنم. اگه من ندونم زود چجوری جواب بدم تو موقعیت‌های مختلف، خب 100% اون کاری که انجام میدم و اون پروداکت و اون اثری که میذارم کمتر میشه. پس اونایی که شما رو میخوان استخدام کنن خیلی میدونن که خب اگه موقعیت سخت برای این کسی که میخوایم استخدام کنیم پیش اومد که باید زود حلش کنه، فکر بکنه، تصمیم بگیره، زود بخواد اون موقعیت رو حل کنه، اگه موقعیت سختیه آیا میتونه یا نمیتونه، در چه حد میتونه، چی جوری میتونه حلش کنه و این چیزا رو واقعا نگاه میکنن. ما وقتی مثلا برای استخدام رزومه میریم، اینترویو و مصاحبه میریم، واقعا به این چیزا نگاه میکنن، حتی اگه شغلی باشه که خیلی حرفه‌ای باشه و واقعا به مدرکت نگاه کنن، تهش به مهارت‌های نرمت هم نگاه میکنن. واقعا خیلی اثرگذاره توی استخدام توی آمریکا. خیلی موقع سوالهای کلی میپرسن، سوالهای اوپن اندد و یه صورتی که شخصیت شناسی بکنن. مثلا ممکنه بگن که شما وقتی ممکنه در گذشته شما یه موقعیت خیلی سختی داشتین که باید زود حلش میکردید، لطفاً به من توضیح بدید که چه موقعیت چی بود، یه مثال بزنید و چی جوری حلش کردید. و زود شما باید یه مثال، مثلا همین که مثلا یه بیمار اومد بهم این کارو کردم خوشش نیامد، بعد این کارو کردم گفتم ببخشید بهتر میکنیم براتون این موضوع رو، به رئیسم میگم، همه مواظب خواهیم بود و این مثلا یه مثال میتونه باشه. یا ممکنه بپرسن که برای مثلا این حل مشکل بود، بپرسن که برای تنظیم وقت، این دوباره مهارت خیلی مهمیه که تنظیم وقت برای چیزهای
مثلا تسک ها و پروژه های مختلف شما چند تا بهتون میدن و شما باید بدونید که یعنی خودتون تصمیم بگیرید که خب این کدوم اصلیه برای من مهمه، وقتمو بیشتر باید روش بذارم، تنظیم زمانم چجوریه، کدوما روش بیشتر باید کار کنم، کدوما نمیدونم برم بپرسم یاد بگیرم و چند تا چیزو باید در عین حال پیش ببرید، به خصوص در کارهای خیلی حرفه‌ای تر و سطح بالاتر و این خیلی نیاز داره به مهارت تنظیم وقت، تایم منیجمنت. اینا چجوری یاد میگیرین؟ خب البته با تمرین میتونید یاد بگیرید. کسایی که سلف دیسیپلین دارن و خودشون با خودشون دیسیپلین و انضباط شخصی دارن خیلی بهتر میتونن روی این موضوع کار کنن و حلش کنن، چون خودشون انضباط دادن به خودشون به کارهاشون و کسی نباید هی مواظبشون باشه و مراقبت کنه و بهشون بگه چیکار کن چیکار نکن. شما دیگه مسئول اون پروژه و انجام اون کار هستین، به خصوص اگه مدیر باشید، مدیر مثلا پروژه باشین، تازه زیر دست هم دارید، باید کارهای اونا رو هم منیج کنید، زمان اونا بهشون بگین چی برام مهمه، تا کی ددلاین و تا این موقع مثلا میتونی کار انجام بدی یا تمام کنی و هی مثلا شاخه های این منیجمنت میتونه بیشتر و بیشتر بشه، مدیریت. حالا مثلا سوال توی برگردیم به همون موضوع اینترویو و مصاحبه، ممکنه مثلا بپرسن که خب شما تا حالا شده که چند تا پروژه داشته باشین و چند تا ددلاین داشته باشین تا این موقع بعد انجام بدید و اگه داشتید مثلا چه نوع پروژه‌ای بوده و چه جوری تونستید اون کارا انجام بدید، پرایورتایز کنید، ببینید کدوم مهمتره، اهمیت بیشتری داره، بهش بیشتر اهمیت بدید و این سوالا رو میپرسن. یعنی بعد خیلی هم تیم ورک مهمه، کار کردن توی تیم، چون این یه چیزیه که شما ممکنه به افراد نظراتون نسازه، ممکنه فرهنگاتون با هم نسازه. توی آمریکا خب انواع اقسام فرهنگ هست که با هم باید افراد کار کنن و یه موقع رفتاری نکنن که از لحاظ فرهنگی اون یکی اذیت و ناراحت بشه. شما خیلی بعد اولندش آشناییت با فرهنگ‌های مختلف، کار کردن با افراد و نظرهای مختلف داشته باشید که بتونید نظری که میدید مثلا بر ضد آداب و مثلا یه جوری بیادبانه نباشه یا یکی اذیت نکنه، حرفتون ناراحت نکنه، بیادبی نباشه. نظرهای مختلف رو زود قبول کنید. اگه کسی نظری راجع به کار شما داره بهش بها بدید، میتونید نظر راجع به کار دیگران بدید. به هر حال توی تیم با هم کار مثبتی داشته باشید و اون کار رو پیش ببرید و پروژه ها رو به صورت خوب توی تیم بتونید انجام بدید و با تیم همراه باشین، بتونید حتی لید کنید و حتی مدیریت مثلا نمیگه کسی که من لیدم و من رئیسم، ولی بعضی موقع باید استپین کنید و بیاین جلو و خودتون حالت داوطلبانه بگید که خب من این کارا رو میکنم، روی این قسمت پروژه کار میکنم چون مثلا بلدم یا میدونم یا کار کردم، تجربهشو دارم، بقیه مثلا کار دیگه رو بکنن و به هر حال با تیم و با اون حالت و وایبی که تیم داره دیگه باید بفهمید که چجوری جلو برید. و اگه توی تیم با افرادی که توی تیم کار میکنید ممکنه سالها با هم کار کنید، به هر حال بعضی موقع یه موقعیتی سختی به وجود میاد که باید حلش کنید از لحاظ انسانی و اینم دوباره مهمه که دوباره بهش میگن interpersonal skills، یا هم روابط بین فردی، بین دو تا فرد، بین چند نفر، چجوری روابطتون رو انجام بدید، چجوری نظراتتون رو بگید که به صورت مثمر ثمر باشه و اگه مشکلی پیش اومد چجوری حل مسئله و حل مشکل با اون موقعیت سخت بکنید. مثلا میشه به انگلیسی conflict resolution، یعنی حل کردن اون مشاجره، ناراحتی. و دوباره اینام یه مهارت هاییه که بهتون نمیگن، یعنی نمیگن این مهارت رو باید بلد باشی، این چیزی که الان تو باید استفاده کنی. خودت باید اینقدر
مهارت رو تو خودت پرورش دادی که در اون موقعیت که قرار بگیری بدونی چی کار کنی. اگه ندونی ممکنه اون کانفلیکت و اون ناراحتی بین تو هم تیمیت هی بیشتر و بیشتر شه و به جای باریک بکشه و دعوا بشه و این چیزا. یعنی اینجا که دعوا معمولا نمیشه، ولی خب ممکنه زبونی اذیت بشه یا جوری بشه که به هر حال با هم نتونید بسازید و جلو برید، اون وقت کل تیم به هم میخوره. پس اگه کسی تیم ورکش و مهارت کار کردن توی تیمش خیلی چیز مهمی، یعنی روش کار کرده باشه، خیلی جاهایی که این موضوع تیمی مهمه و فردی نیست، کار فردی نیست، مثلا کد نویسی نیست که فقط خود طرف تو خونه کد بنویسه و با تیم کار کنه. البته اونی هم که کد مینویسه تو تیم هم کار میکنه، به هر حال کد با هم توی پروژه کار میکنن ما، ولی ممکنه ارتباط زبانیش کمتر باشه، ارتباط ایمیلی و دیجیتالیش بیشتر باشه. آره، بعد حالا من برگشتم یعنی این موضوع رو بگم، ارتباط دیجیتالی و ایمیل هم خیلی اینجا زیاده توی قسمت‌های پیشرفته. با ایمیل خیلی با هم حرف یعنی رد و بدل نظرات میکنن. نصف کار من با اینکه مثلا روابط انسانیم بیشتر شغلای دیگه است، ولی تقریبا نصف کار من با ایمیل هم انجام میشه، با رد و بدل های ایمیل ها و اینا همش داکیومنت میشن. داکیومنت یعنی ثبت میشن، یه حالت قانونی ایمیل داره و حتی بهش میگن ایمیل اتیکت، یعنی آداب ایمیل زدن. این هم دوباره یه مهارت نرم هست. انواع اقسام مهارت‌های نرم داریم، خیلی زیادن، ولی من کلی و اصلیاشو دارم میگم، الان به ذهنم میرسه و باهاش خیلی کار میکنم. ممکنه جدید و جالب باشه، ولی بیشتر برید راجبش بخونید و یاد بگیرید و راه چجوری روشون کار کنید. حالا آداب ایمیل زدن هم اینه که خیلی باید یاد بگیرید که پروفشنال و حرفه‌ای بنویسید و یه چیز اولش گرامرتون باید خیلی قوی باشه، یعنی کلا قوی باشه، غلط املایی نداشته باشین، غلط گرامری نداشته باشید. اگه داشته باشید کم و زیاد، ولی اگه خیلی داشته باشید اصلا حالت حرفه‌ای اون کار زیر سوال میره. ممکنه یک زبان دومش انگلیسی باشه، ولی خیلی ها هستن که باید بدونن که انگلیسی که می نویسن درست می نویسن. خب نرم افزارها و اپ هایی هست مثل گرامرلی کمک میکنه به این موضوع، ولی به هر حال اون نالج و اون علمتون هم در انگلیسی خیلی مهمه. خب اولندش تو آداب ایمیل گفتم همین نوشتنتون مهمه. دومندش این که چجوری حرفه‌ای بنویسید. حالا این حرفه‌ای نوشتن ممکنه مثلا بنویسید که چجوری جمله سازی کنید، چه جمله‌ای بنویسید که با ادب باشید و حرفه‌ای و مؤدبانه باشید. من وقتی یه ایمیل می‌نویسم ممکنه چند بار هی با خودم فکر کنم درست نوشتم، جمله‌امو عوض کنم و هی بهترش کنم و روش کار کنم و به این راحتی زود نمیشه ایمیل زد. حتی ایمیل نوشتنم سخته، وقت میبره و مواظب حرف و کلماتی که میزنم تو ایمیل باید باشم، چون همه اینا ثبت میشه. بعدن بهش میگن که تو چرا اینو گفتی، اونو گفتی، قبلا اینو گفتی و ممکنه تو مشکل بیافتید اگه زیادی هم اطلاعات که نباید بنویسید توی اون ایمیل. یعنی خیلی فکر میخواد یه ایمیل نوشتن، وقت میبره، راحت نیست اصلا. و وقتی این آداب ایمیل نوشتن رو تو خودتون هی پیشرفته تر بدید، هر دفعه که ایمیل مینویسید یاد بگیرید. یکی از راههای یاد گرفتن آداب یعنی مهارت های همون که گفتم نرم سافت، یکی از راهاش اینه که بقیه که مثلا همکاراتون، رئیساتون که بیشتر تو اون کار بودن و ببینید از اونا یاد بگیرید، مثالهای اونا رو ببینید. وقتی اونا به شما ایمیل میزنن ببینید که چجوری این محل دوست داره ایمیل زده بشه، افراد دیگه چجوری ایمیل به هم میزنن، چجوری با هم رفتار میکنن، چجوری جواب همو میدن و اصلا با این دیدنها آدم یاد میگیره و پیشرفتش میده و تون مهارت بهتر و بهتر میشه. خودتون دارین خودآموزی میکنید با دیدن و توجه به همکاراتون و رئیساتون. اینجوری میشه یاد گرفت خیلی موقع ها. و مثلا یه ایمیل از رئیسم میاد، من یاد میگیرم که اون چجوری دوست داره ایمیل نوشته بشه. دوست داره کوتاه و همه خیلی دوست دارن وقتشون زیاد رو ایمیل خوندن نره و زود
کار معلوم بشه که سوال چیه، موضوع چیه، و خیلی دوست دارن کوتاه باشه و to the point، یعنی حرفو بزنی زود، خلاصه و مختصر و مفید. دقیقاً مختصر و مفید. و وقتی ایمیل می نویسین، حالا مثلا من ایمیلی میخوام بگم، یه جمله میخوام انتخاب کنم که میخوام حرفه‌ای پروفشنال اینو سر همش کنم، مثلا میخوام بگیم که میخوایم یه میتینگ بذاریم، میگیم که تو جمله سازی میگیم که اگه بخوایم غیر حرفه‌ای کمتر با ادب بنویسیم، مثلا میگیم could you meet with me مثلا on Wednesday. این موقع میتونی با من میت کنی، در حالی که میتونی با ادب ترش اینجوری بنویسی که لطفاً به من بگو که کی available هستی و وقت آزاد داری، چه موقعی برات وقت آزاد هست برای میت کردن، و من مثلا به شخصه این موقع ها را دوست دارم، برام بهتر کار میکنه، مثلا صبح های ماندی یا توزدی برام بهتر کار میکنه و لطفاً شما به من بگید که مثلا با هم مچ کنیم و بتونیم میت کنیم. مثلا یه حالت با ادبانه ای که لطفاً تو بگو، مال من اینجوریه، حالا تو بگو کی برات بهتره. مثلا بهش نگم که لطفاً اگه میتونی با من Tuesday morning مثلا، که وقت من خوبه وقت بذار ببخشید، و وقت اونا نپرسم، آزادی اونا نپرسم که کی آزادتری برایش کارت. اینجور چیزا خیلی چیزهای دیتیل و نکته‌ای هستن که بر حسب مرور زمان آدم هی بهتر و بهتر میشه، میگه اگه اینجوری مینوشتم بهتر بود، اونجوری مینوشتم با ادب‌تر بود، اونجوری خلاصه تر بود. حتی ممکنه چند بار درافت و پاک نویس بنویسید تا آخر یه ایمیل درست حسابی بشه، مخصوصا ایمیل‌های مهمتر وقت بیشتری میبره. توی آمریکا کلا ایمیل خیلی مهمه توی کاره، یکی از چیزهای وسیله های مهمه انجام کاره، برای هر کاری خیلی مهمه. و دیگه چه مهارت ها، این مهارت های چه میگن نرم، خیلی موقعی که مثلا شما رو بخوان evaluate کنن و بگن که ارزیابی کاری بکنن، هم نه تنها مهارت‌های سختتون رو نگاه میکنن، به مهارت‌های نرمتون هم نگاه میکنن. مثلا میگن که همکارش که باهاش کار کردی تو این 1 سال گذشته لطفاً نظر بده که فلانی که میخوایم ارزیابی براش بکنیم problem solving و حل مسئلهش چجوری بوده، لطفاً یه مثال بزن که توش خوب بوده، اگه یادت میاد لطفاً به ما بگو تو تیم باهات چجوری کار کرده. ارزیابی سوالی، حالت سروی و نظرسنجی میاد تو ایمیل و سالی یه بار این ارزیابی میشه، معمولا یا 6 ماه یه بار از افراد، که خیلی نصف تقریبا اون سوالا اینه که خب با اینی که کار کردی چه نوع مهارت‌های نرمی داشته، آیا بهتر شده، تو چه مهارتی بهتر میتونه خودشو پرورش بهتری بده در سال آینده به نظر تو که باش کار کردی. و کسایی که باهات کار کردن خیلی نظر میدن و رو تو باهات به هر حال کار کردن به مرور زمان. خیلی مهمه که تو مرور زمان همو میشناسیم و میفهمیم که چجوری با هم میتونیم کار کنیم نکنیم. همون اولش خیلی سخته یه دفعه بفهمی خب این طرف چجوری باش کار کنم، چه اخلاقش چجوریه، چجوری کامیونیکیت پرفرنسش چجوریه، دوست داره برم دم آفیسش باش حرف بزنم، دوست داره ایمیل بگیره. خودتون بفهمین که اینی که باش کار میکنم اون چه چی میگن پرفرنس ها و دوست داشتنایی داره که شما انجام بدید. دوباره اینم یه چیزی میشه که غیر مستقیم بهت نگفتن ولی خودت باید این ارزیابی بکنی، بفهمی خب فلانی دوست داره باش ایمیل بیشتر بزنم تا کار پیش بره، یا دیگه بعد بفهمید هر کسی یا چجوری باش کار کنم این طرف بهتر با هم میتونیم کار کنیم و بر حسب شخصیت اون برم جلو. یه حالت فلکسیبل و یه حالت نرمی باید خودتون رو انجام بدید این وسط. شما نباید بگید نه این راه منه بقیه راه منو بیان. شما باید حتی با اینکه
راه خودتون رو میدونید، راه بقیه رو، مهارت‌های بقیه رو ببینید، شخصیت بقیه رو ببینید و بر حسب اونا برید کار جلو، فلکسیبل باشید. یه چیزای ناگفته است، خیلی ناگفته است، نمیان بهتون بگن. به مرور زمان اینا رو همه را پیدا میکنید. ممکنه یه چیز شخصیتی باشه، همیشه شما با ادبید، همیشه مثلا میگید لطفاً، یاد گرفتی از کوچیکی با خانواده خودتون، همیشه تشکر میکنید، همیشه اگه بیان ازتون سوال بپرسن زود جواب میدید، آماده کمک هستید. اینا یه چیزای تقریبا شخصیه که بر حسب فرهنگ و بر حسب بزرگ شدن خانواده حتی به وجود میان و نباید چیزی باشن که تو کار پیدا میکنید. خب اینا رو دارید، ولی تو کار ممکنه ببینید که همکارم هر کی میاد در محل کارش زود، با اینکه خیلی هم کار داره، یا مثلا رئیستون زود میگه اوه حتما میخوام کمکت کنم، چه کمکی میخوای، وقتشو میذاره کمک میکنه، حتی کارهای خودش عقب بیفته این کارا میکنه. و این یک ethics و یک ادبی میشه برای شما که یاد بگیرید که منم پس فردا خیلی کار دارم، به کسی که اومد در چیزم، همین آفیسم و اینا، یک کیوبیکالم، حالا فارسیش نمیدونم، محل کارم، بهتره که منم اینجوری رفتار کنم اگه مثلا به کارم صدمه سخت نمیزنه. و اینجوری اصلا با دیدن یاد میگیرید، خودتون اون رفتار رو انجام میدید، خودتون رو تصحیح میکنید. و اگه کسی رو دیدید اون مهارت‌های نرمی نداره، بهش کمک میکنید روش کار کنه. ممکنه یکی بهتون یه ایمیلی بزنه، بعد شما تو جواب بگین که اگه مثلا اینو میگفتی پروفشنال تر و حرفه‌ای تر بود، مثلا دفعه بعدی یاد بگیر، نه که یاد بگیر، مثلا یه کامنت یا فیدبکی میدیم که مثلا لطفاً اینو مثلا فکرشم بکن. میتونیم به بقیه هم یادآوری کنیم، کمک کنیم، آموزش بدیم اگه خودمون میفهمیم که طرف نیاز به کمک و پیشرفت تو اون مهارت نرم داره و این چیزا. و خیلی این مهارت‌های نرم به مدیر شدن کمک میکنن. خیلی افرادی که مدیر میشن ایموشنال اینتلیجنس، هوش هیجانی بهش میگن، مثل این که هوش عاطفی، هوش هیجانیشون بالاست و مدیریت خیلی مهارت‌های نرم میخواد. خیلی میخواد که شما زیر دستیاتون اگه با هم اخلاقاشون نخورد، دعوا شد، زود چجوری بیاین حلش کنید، چجوری موضوع رو حل کنید. اگه دو نفر تو تیم با هم نمیسازن، چجوری حل کنید که با هم بسازن. اگه یکی مثلا بیماری اومد، ناراضی بود با کار زیر دستتون، زود چجوری برید حلش کنید. خیلی حل مسئله داره، حل مشکل داره. و اونایی که مدیر میشن معمولا ایموشنال اینتلیجنسشون نه تنها بالاست، شخصی و ذاتی بالاست، هیجان هوشیشون، بلکه خیلی هم روش کار کردن. بعضی موقع هم کلاس هست برای بعضی از این مهارت‌های نرم توی آمریکا و رو مثلا چه می‌دونم اسکیل مهارت کامیونیکیت کردن، ارتباط برقرار کردن، روش حتی کلاس ورکشاپ میتونین برین. میتونید کلاسای کوچولو مثلا 1 ساعته هست میذارن برین، وبینار هست. حتی بعضی از این مهارت‌های نرم براشون پیشرفته تر میشه، کلاس رفت و تعلیم دید و یا تمرین کرد، بهتون تمریناشو یاد میدن. و خلاصه کسی که میخواد لیدر و مدیر بشه، منیجر بشه، معمولا هم ایموشنال اینتلیجنس، هوش عاطفیش بالاست، هم خیلی روشون کار کرده و این مهارت‌ها رو تقویت کرده، خیلی تجربه داره، سالها تجربه‌های مختلف کاری با این موضوعات داره و خیلی قوی شده از لحاظ کاری و روابط انسانی، قوی و زیرک و باهوش شده تو این موارد. خلاصه حالا اینا دیگه من نیم ساعت حدوداً حرف زدم، امیدوارم جالب بوده براتون. خیلی دیگه میتونم حرف بزنم راجع به این چیزا، شاید یه دونه دیتیل تر و نکته تر درست کنم راجع به مهارت‌های نرم، مثالاشون میتونید بخونید. خیلی تو گوگل دیدم فارسی حتی هست یا انگلیسی، اگه خوبه انگلیسیشو برین بخونید راجبش یاد بگیرید، اصلا ببینید چه چیزایی هست که خیلی چیزا رو اصلا نمیدونید. ممکنه خیلی روزانه دارید انجام میدید، مثلا روزانه دارید
مهارت گوش دادن، دارید گوش میدید ولی نمیدونید که دارید آیا درست انجام میدید، بهتر چجوری میتونید گوش بدید، لیسن کنید و اینجوری بتونید رابطه بهتری توی اون بحثی که دارید میکنید با افراد داشته باشید. برید راجبشون بخونید، بیشتر یاد بگیرید. امیدوارم جالب بوده براتون و بدونید که مهارت‌های نرم همان اندازه مهمن که مهارت‌های سخت و چیزهایی که شما تو محل کاریتون، موضوع کاریتون باید عملی بلد باشید و مدرکشو گرفته باشید، به همان اندازه مهارت‌های نرم میتونن بعضیاشون حتی بیشتر اثرگذار باشن توی انجام کارتون و حتی استخدامتون و حتی خوشحالی و خرسندی خودتون از انجام کارتون. اگه خوب بتونید یه موقعیت رو حل کنید، خب خودتون هم خوشحال میشید، ولی اگه نه یه موقعیت سخت داشته باشید نتونید درست حلش کنید، خب already روی mental health و mental health میشه سلامت روانتون اثر میذاره. پس در نتیجه هرچی این مهارت ها بهتر باشه، حتی حال خودتون و رضایت شخصی خودتون بیشتر میشه. خلاص امیدوارم جالب بوده براتون. برای من خیلی جالب بود، تونستم این چیزایی که همیشه دیدم و فهمیدم. مثلا من مهارت های نرم نمیدونستم چیه، توی کار فهمیدم، راجبش بحث داده شد و رفتم دنبالش یاد گرفتم و همین دیگه. ببخشید خیلی حرف زدم، گلم گرفت. مرسی، دستتون درد نکنه منو دیدید. امیدوارم جالب بوده براتون. فعلا خداحافظ تا ویدئوی بعدی.